روزی روزگاری، البته نه همین امروز، فقر در فینیتو بیداد میکردندی و صدای همه در آمده بود و کم کم اوضاع داشت قاراشمیش میشد که کدخدا آقا به میدان آمدندی و یک حرکت اقتصادی زدندی. آهای اهالی فینیتو، من به همه این بالامالایی ها دستور دادم که موضوع فقر زدایی را در اولویت کار خودشان قرار دهندی و این طرح فقر و فقیر زدایی از همین امروز می استارتد. چرا حقوق ما را نمی دهید؟ سفره هم خالی است. بله، بدین ترتیب با بصیرت و عنایات کدخدا فقر زدایی در روستای فینیتو انجام شد و پولدارها برای کدخدا جشن تولد گرفتند.